سلام، خیلی خوش اومدید به چنل ماکست. توی این قسمت ما قراره یه صفحه‌ای رو داشته باشیم به مغز تا ببینیم که چه اتفاقاتی برامون میفته وقتی که ما عاشق میشیم و چطور باید با شکست عشقی کنار بیایم و چه پاسخهایی رو بهش بدیم. پس بریم سراغش و تا آخر این قسمت همراه ما باشین و اگر خوشتون اومد از این ویدیو حتما چنل رو ساب کنید، لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستید و برامون کامنت بذارید. اکثر مواقع عشق رو یه دلگرمی میدونن، یه دل آزردگی و حتی دل شکستگی توصیفش میکنن. پس حالا ربطش به مغز چیه؟ یه جوری همه چیز. از اولین جرقه تا آخرین اشک این سفر از طریق مواد شیمیایی و دستگاهی مغزی هدایت میشه. مثلا شما تو یه روزی با یک شخصی آشنا میشید، میبینیدش و ازش خوشتون میاد و بعد از چند مدت میبینید که اون با شما یه مقداری داره نزدیکتر میشه. یه جورایی مثلا میبینید که شما رو با یه حالت خاصی صدا میکنه یا یه رفتار خاصی رو انجام میده که شما رو جذبتون کنه و به مرور زمان این اتفاق میفته که شما دو نفر با همدیگه وارد رابطه میشین. خب حالا این اتفاق چجوری صورت میگیره و چه اتفاقاتی میفته؟ وقتی که عاشق کسی میشین احتمالاً در طول روز به شدت مشغول رویا پردازی درباره‌شین و میخواین وقت بیشتر و بیشتری رو باهاش سپری کنید. روانشناسا این مرحله ابتدایی از عشق رو بهش میگن شیفتگی یا عشق پرشور. رابطه جدیدتون میتونه حسی از خود بی خود شدگی رو داشته باشه و وقتی به مغز میرسیم این اتفاق دور از حقیقت نیست. در افراد شیفته افزایش فعالیت در ناحیه تگمنتوم شکمی میتونیم ما ببینیم. مقدار پاداش مغزی که مرکز پردازش پاداش و انگیزه مغزه با انجام کارهایی مثل خوردن یک خوراکی شیرین، رفع تشنگی یا در موارد شدیدتر مصرف مواد مخدر فعال میشه. با فعال سازی انتقال عصبی احساس خوب دوپامین رو آزاد میکنه و به مغز شما آموزش میده تا رفتارها رو در انتظار دریافت همون پاداش اولیه تکرار کنه. افزایش فعالیت مدار پاداش مغزی نه تنها سبب سرخوشی شما از عشق میشه، بلکه شما رو به سوی پارتنر جدیدتون میکشونه. شاید توی اوایل آشناییتون دیدن ایرادای شریکتون یا پارتنر جدیدتون سخت باشه. این ابهام به لطف تأثیر عشق بر نواحی بالاتر قشر مغزی رخ میده. توی برخی از تازه شیفته شدگان کاهش فعالیت در مرکز شناختی مغز یعنی قشر جلوی مغز یا همون پریفرنتال کورتکس دیده میشه. از اونجا که فعال شدن این منطقه این امکان رو به ما میده تا یک تفکر انتقادی رو به کار ببریم و قضاوت کنیم. تعجب‌آور نیستش که کاهش فعالیت اون باعث میشه که روابط جدید رو از دید عینک خوشبینی ببینیم. با اینکه مرحله ابتدایی عشق میتونه مثل یک ترن هوایی پرقدرت از احساس و فعالیت‌های مغزی باشه، اما معمولا فقط چند ماه طول میکشه و راهو برای مرحله طولانی‌تر عشق باز میکنه که به عنوان دلبستگی یا عشق پرمحبت هم شناخته میشه. یعنی خب یه جورایی ممکنه شما به یک سمتی برید از رابطتون که مثلا احساس اون حالت اون متفاوت بودن رو حس کنید. یعنی به خودتون بگید که خیلی احساساتشو بروز نمیده اما بازم ازش خوشم میاد و دوستش دارم. همینطوری که رابطه داره توسعه پیدا میکنه ممکنه احساس آرامش و تعهد بیشتری نسبت به پارتنر خودتون داشته باشین که به لطف دو هورمون اکسیتوسین و وازوپرسین رخ میده. این دوتا که با هورمون‌های پیوند جفتی هم یاد میشن نشون دهنده اعتماد، احساس حمایت اجتماعی و دلبستگی هم. به این ترتیب عشق رمانتیک بی‌شباهت به اشکال دیگر عشق نیست، چون این هورمونا به پیوند خانواده و دوستی هم کمک میکنن. علاوه بر این اکسیتوسین میتونه مانع ترشح هورمونای استرس بشه. به همین دلیله که گذروندن وقت با عشقتون میتونه بسیار آرامش بخش باشه. با کمرنگ شدن وقفه ابتدایی عشق توی قضاوت کردن، درک صادقانه تر و ارتباط عمیق تری جایگزین اون میشه. از طرف دیگه همونطوری که اون عینک خوشبینی شما کم کم کنار میره، ممکنه مشکلات توی رابطتون آشکارتر بشن. مثلا این اتفاق میفته که شما با پارتنرتون دعوا کردید و بعد بهش میگید که وقتی گریه کردی چشمات سبز رنگ تر شد، یا اینکه از همون اول هم همینقدر سبز رنگ روشن بود. یعنی یه جورایی دعواهایی پیش میان که تو چشم ترن. پارتنرتون با یکی دیگه صحبت کنه بیش از حد تو مختون میره و این باعث میشه که این بحث هایی رو داشته باشید که باعث قهرتون بشه یا کلا پایان رابطتون. دلیل پایان رابطه مهم نیست، اما میتونیم مقصر این درد همسو با دلشکستگی رو مغز بدونیم. پریشانی ناشی از پایان رابطه میتونیم ما بگیم که تقصیر قشر منزوی مغز یا اینسولار کورتکسه که فعالش میکنه. ناحیه‌ای که درد و پردازش در اصل میکنه، یعنی هم درد فیزیکی مثل پیش خوردن مچ پا و هم درد اجتماعی مثل احساس طرد شدن. خب
حالا میرسیم به این جریان که اصلا شما کات هم کردید و این رابطه تموم شده. حالا چه اتفاقی میفته؟ با گذر روزها ممکنه که شما یه بار دیگه هم راجبش رویا پردازی کنید یا هوس کنید که با پارتنر از دست رفته‌تون ارتباط برقرار کنید. این انگیزه برقراری ارتباط میتونه آزاردهنده باشه. شبیه یه حس گرسنگی یا تشنگی شدیده. وقتی که به عکس‌های گذشته‌تون نگاه میکنین باعث میشه که این افزایش فعالیت در مدار پاداش مغزی خودش رو نشون بده. این مرکز انگیزه و پاداش که عامل ایجاد حس اشتیاق در مراحل ابتدایی رابطه است، همچنین طوفان عاطفی سیستم هشدار بدنتون یعنی محور استرس رو فعال میکنه. یعنی حس لرزش و بیقراری رو توی شما به وجود میاره. با گذر زمان نواحی قشر بالاتر که بر استدلال و کنترل تکانه‌ها نظارت دارن میتونن این سیگنال های حاوی پریشانی و اشتیاق رو مهار کنن. با توجه به اینکه این مناطق هنوز در حالت بلوغن، ایجاد ارتباطات دوران نوجوانی جای تعجب نداره و اولین شکست عشقی همیشه میتونه احساس دردناکی رو برای شما داشته باشه. حالا این اتفاق افتاده و شما کات کردید و رابطتون تموم شده. چه اتفاقی میفته؟ شما شروع میکنید برنامه جدید زندگیتون رو بدون پارتنر برنامه ریزی میکنید. از اضافت کردن اتاقتون گرفته که فرداش نمیدونم شروع کنید به استراحت کردن، روز بعدش هم مطالعه کنید و اصولا اگر بخواید به خودتون کمک کنید شروع میکنید هر وسیله که از پارتنرتون داشتین و دارین رو جمع میکنید و یه جورایی از خودتون دورش میکنید که قاعدتاً یادآوریش براتون سخت خواهد بود. خلاصه بگذریم. فعالیت‌های مثل ورزش، وقت گذروندن با دوستاتون یا حتی گوش دادن به موسیقی‌های مورد علاقتون علاوه بر مهار این دلشکستگی استرس‌ها باعث ترشح انتقال دهنده عصبی و حس خوب دوپامین هم میشه و خیلی افراد با گذروندن زمان و دریافت حمایت میتونن حتی ویرانگرترین دلشکستگی‌ها رو خوب و اوکی بشن و ازش درس بگیرن. یعنی یه جورایی یه زمانی میشه براتون برای شروع دوباره. پس اگر یه تجربه رو از یک رابطه داشتید و خب اون تجربه ناموفق بوده به هر دلیلی، صرفا به جای بازخواست کردن خودتون سعی کنید از اون تجربه درس بگیرید. اگر اشتباهی داشتید سعی کنید رفعش کنید و در آیندهتون اتفاق نیفته براتون. یعنی اگر یک شکست خوردید دلیل بر این نمیشه که ادامه زندگی شما هم همش قراره با شکست روبرو بشه. پس با خیال راحت به زندگیتون ادامه بدید، عاشق بشید، لذت ببرید از زندگی و تا میتونید حس کنید زندگی رو. اگر از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید، برامون کامنت بذارید و اگر هم خوشتون اومد از این ویدیو برای دوستاتون هم بفرستید. خیلی ممنون که هستید. پس تا دیدار دیگر، بدرود.